و این محبت کردن به نظر شخص بنده که این قسمتش نظر شخصی برگرفته از طبیعت نیست، برگرفته از تراوشات ذهنی من از طبیعت، 2 تا سطح داره. سطح اول بررسی اینه که هر گلی، هر گیاهی، هر چیزی چه میزان ظرفیت داره، به میزان ظرفیتش محبت کن. در سطح دوم بدون توجه به ظرفیت و بدون توجه به اینکه کی چی هست و چه ارتباطی با من داره یا چه نفعی از من میبره، چه نفعی نمیبره، دشمن منه، دوست منه، محبت رو بدون چشم داشت، محبت رو بدون بررسی ظرفیت ها، محبت رو در حد بیکران و در حد بی‌نهایت همه روزه عرضه کنم. هر چیزی که به دست میاریم بی توجهی کنیم و محبت نکنیم، عمرشون کوتاه میشه و کمتر به ما خدمت رسانی میکنن، کمتر میتونیم اون چیز رو تو زندگیمون داشته باشیم. این قضیه در خصوص همه چیز صادقه. بنابراین محبت کردن و مهربانی ابتدا به خودتون، بعد ارزش آفرینی خودتون، قدر خودتون رو دونستن، بعد به همه مردم کره زمین، به همه موجودات کره زمین. نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. میرسیم سراغ قانون 4، مهر و محبت. مهر و محبت به شکل بسیار بسیار زیبایی در این عالم هستی همه روزه توسط تمام موجودات زیبای پروردگار مهربان در حال نشان دادنه. زمانی که ما یک گلدون گل رو به عنوان یک نماد طبیعت به منزل خودمون میاریم، مخصوصا اونهایی که بسیار بسیار حساسن، اگر بهشون محبت نکنیم، اگر توجه نکنیم، اگر مهربانی نکنیم، این گل از بین میره و از بین رفتنش منجر به ناراحتی ما هم میشه. بنابراین مهر و عطوفت یک کلید موفقیت جهت ورود به قلب تمام طبیعت، من جمله قلب تمام انسان هاست. اگر میخواید زندگی بسیار خوبی داشته باشید، با عطوفت و مهربانی با همگان رفتار کنید و مهربان باشید. توجه کنید، حواستون به تغییرات باشه. زمانی که یک گل تغییراتی داره در جهت اینکه حالش خرابه، باید سریع بهش برسیم. اگر خدای نکرده بخوایم بی‌توجهی بکنیم، اون گل از بین میره. انسان هم به همین صورته. حالا همینطوری که در طبیعت داریم نگاه میکنیم، هر گلی متناسب با شرایط خودش نیازش به محبت، به مهربانی، به عطوفت، به صحبت کردن، به همدلی، به در ارتباط بودن متفاوته. اما همه این نیاز رو دارن. حتی گیاه کاکتوس هم که به ظاهر بسیار خوب نشون میده، نسبت به بی‌توجهی و بی‌محبتی قوی‌تر نشون میده، ممکنه در ظاهر خوب نشون بده، در باطن واقعا ناراحت بشه از بی‌توجهی و بی‌محبتی ما. بنابراین اینکه خیلی از انسان‌ها به ظاهر آنچه که درونشون هست رو نشون نمیدن، آنچه که ناراحت شده رو نشون نمیدن، آنچه که واقعا نیاز دارن رو بیان نمی‌کنن، به این معنا نیستش که پس این نیاز نداره، به محبت نیاز نداره، به مهربانی نیاز نداره، به جمله زیبای دوستت دارم نیاز نداره، پس من میتونم در کنار این با یه فاصله خیلی خوب راحت زندگی بکنم. نه، قضاوت از روی ظاهر نکنیم. یک گل میتونه در عرض 4 ماه بی محبتی از بین بره، یک انسان میتونه در عرض 1 عمر بی محبتی زندگیش رو از بین ببره. بنابراین زنده بودن یک بحثه، زندگی کردن بحث دیگری است. اگر میخواید بسیار بسیار زیبا زندگی بکنید، باید مهر ورزیدن و محبت کردن رو بیاموزیم. این یه مهارت اکتسابیه و ارتباطی با ژنتیک، ارتباطی با نحوه تربیت، ارتباطی با گذشته ما نداره. همه ما میتونیم این رو تغییر بدیم. اگر من برام سخته که به صورت کلامی، به صورت رفتاری مهر و محبتم رو بیان بکنم، نباید بگم من یه آدم درونگرا هستم، من یه آدمی هستم که نمیتونم این کارو بکنم،
من در رفتارم محبت رو نشون میدم. نه، من میتونم تغییر بکنم. من یک انسانم، من ربات نیستم که بر حسب تربیتم، فرهنگم، شرایطم، خانواده‌ام آدمی شدم که در مقابل محبت به صورت کلامی یا به صورت در واقع رفتاری تمایلات متفاوتی رو نشون بدم. من میتونم این رو تغییر بدم و اثرش رو ببینم. زمانی که شما با بیان زیبا، بیان مهربانی، بیان توأم با تشکر نسبت به تمام انسان‌ها و تمام موجودات کره زمین رفتار میکنید، گویی دنیا گوی دیگرش رو به شما نشون میده. یکی از فرهنگ‌های بسیار زیبایی که در ژاپن وجود داره و یکی از علل موفقیتشون هستش، محبت داشتن و احترام گذاشتن و مهر ورزیدنه. بسیار در فرهنگ ژاپنیا این نهادینه شده. در فرهنگ زیبای فارسی مهر ورزیدن، کلام زیبا داشتن، شیرین سخن گفتن به اوج خودش میرسه، به اوج ادبیات میرسه که در شعرها، در داستانهای زیبا در تاریخمون دائما و به کرات توسط شعرهای مختلف مهر ورزیدن و زیبا صحبت کردن رو میبینیم. شما هر درخواستی از هر کسی دارید، اگر از در مهربانی وارد بشید به راحتی به اون درخواست میتونید برسید. اما اگر از در زور، از در قدرت، از در مقام بخواید وارد بشید، ممکنه در موقتی اون چیزی که دوست دارید رو بهش برسید، اما ممکن نیست بهترین اون چیز رو به دست آورده باشید. بالاترین کیفیت خدمات و کالاها زمانی میسر میشه و به وجود میاد که در کمال مهر و محبت و عطوفت و مهربانی باشه. بنابراین محبت کردن و توجه کردن بسیار بسیار خصلت مهمیه که تک تک ما باید داشته باشیم. در تمام موجودات زیبای پروردگار مهربان تماماً میبینید اینها با ما سخن میگویند، مهربانیشون و محبتشون رو و هر آنچه که در توان دارن رو به بهترین نحوی که میتوانن دارن با ما بیان میکنن. محبتشون رو، زیباییشون رو، مهربانیشون رو، از خودگذشتگیشون رو دارن به ما نشون میدن. ولی شنیدن این چیزها با گوش میسر نیست، با گوش دله. دیدن این چیزها با چشم میسر نیست، با چشم دله. همه با ما سخن میگن، اما هر کی در یک سطحی، طبیعت در سطح بسیار بسیار بالا با ما سخن میگه، چون تماما نمود خلقت و پروردگار مهربانه. هر آنچه که در طبیعت میبینیم به زیبایی حد کمال مهربانیشو به ما نشون میده. بارون میباره با کمال مهربانی، با کمال محبت، نگاه نمیکنه کی بهش توجه میکنه کی بهش توجه نمیکنه، میباره. کی کاسه‌شو گرفته، چه سایزی گرفته، کی داره خوشحالی میکنه، ناراحتی میکنه، داره بد و بیرا بهش میگه، میباره، محبت میکنه. خورشید محبت میکنه، آب، زمین، هوا، فلک در کارن، اما من بیکارم. همه دارن محبت میکنن، همه دارن به زبان خودشون با ما سخن میگن و این چقدر قانون مهمیه، مخصوصا تو دوستی، مخصوصا تو رابطه عاطفی و ازدواج. چقدر مهمه که ما بشناسیم اون فردی که باش میخوایم زندگی بکنیم، اون دوستی که میخوایم باش زندگی بکنیم، اون شریکی که میخوایم داشته باشیم، اون وسیله‌ای که میخوایم داشته باشیم، باش بتونیم با مهربانی سخن بگیم، با محبت کردن بتونیم حفظش بکنیم و دائم محبت کردن ما باعث بشه خود اون چیز خود بهتری از خودش رو به ما نشون بده. وقتی شما به یک انسان محبت میکنید، مهربانی میکنید، مهرورزی میکنید، این انگیزه‌ای رو در اون فرد ایجاد میکنه که خود اون فرد خود بهتری نسبت به خودش به شما نشون میده. کاری رو برای شما انجام میده که ممکن بود برای خودش هم بود انجام نمیداد و ما این رو داریم تو این مجموعه آموزشی به جرئت داریم میبینیم. هر روز داریم میبینیم. تمام عزیزان دل من در این مجموعه آموزشی با مهر، با محبت، با عطوفت، با مهربانی دارن ارائه خدمت میکنن که این ویدئوی آموزشی به دست شما برسه، لذت ببرید و کیف بکنید. هر روز تمام پرسنل نازنین مجموعه آموزشی روز بهترین خودشون دارن میبینن. تمام اینها به خاطر کلام‌های پرمهر و محبت و پیام‌های پرمهر و محبت شما نازنینانه.
که ما افتخار داریم در این مجموعه آموزشی قریب به 3 سال و نیم داریم خدمت رسانی میکنیم و به جرئت عرض میکنم روز نشده که پیام پرمهر و محبت دریافت نکنیم، پیام خوشحال آمیز دریافت نکنیم. خوشحال آمیز یعنی چی؟ پیام موفقیت آمیز، پیام پرمهر و محبت، پیامی که در مراکز زیبای مذهبی به یاد ما بودید، به یاد پرسنل نازنین بودید، واقعا خوشحال کننده است. اینه که میگن مستمع صاحب سخن را بر سر شوق آورد. اینه که میگه انقدر مهربونه هر کاری رو حاضرم براش بکنم. اینه که میگه انقدر به من محبت داره که حد و حساب نداره. بنابراین راه به دریچه قلب انسان ها از طریق مهر، محبت و عطوفته. هیچ راه میونبر دیگری وجود نداره. کما اینکه در طبیعت صراحتاً صادقه. خیلی از گلها مثل گل حسن یوسف زمانی که به سلامتی با شما میاد در منزل قرار میگیره و میخواید باش زندگی بکنید، به سلامتی مبارک بشه. این اگر مورد بی‌توجهی قرار بگیره، اگر باش صحبت نکنید، اگر ولش بکنید، اگر هی بیاد فقط آب بریزید برید، خوش میشه. حسن یوسف رو نمیتونه هر کسی نگه داره. بعضی از گلهایی که به شدت حساسن به محبت، به توجه، رو هر کسی نمیتونه نگه داره. بعضی از گلها به شدت مهمه براشون که چقدر بهشون توجه میکنید و براشون ارزش قائلید. جالبه بدونید این که من چقدر به این گل، چقدر به این انسان، چقدر به این فردی که باش دارم روزانه میبینم، تمام افرادی که از صبح تا شب باشون در ارتباط هستم و تو زندگیم دارم میبینم، این که من چقدر به اینا مهر بورزم، محبت بکنم، چقدر ارزش قائل باشم براشون، کاملا بسته به اینه که برای خودم چقدر ارزش قائلم. این اصل زیبای زندگیه که این گل وقتی داره به من با در محبت و مهربانی عشق ورزی میکنه که اول به خودش داره عشق ورزی میکنه. بنابراین اگر میخواید به دیگران محبت کنید، عشق ورزی بکنید، اول باید خودتون رو دوست داشته باشید. اول باید برای خودتون ارزش قائل باشید تا بتونید ارزش رو در انسانها ببینید. دقیقاً نماد طبیعت داره به ما میگه. و این محبت کردن به نظر شخص بنده که این قسمتش نظر شخصی برگرفته از طبیعت نیست، برگرفته از تراوشات ذهنی من از طبیعت، 2 تا سطح داره. سطح اول بررسی اینه که هر گلی، هر گیاهی، هر چیزی چه میزان ظرفیت داره، به میزان ظرفیتش محبت کن. در سطح دوم بدون توجه به ظرفیت و بدون توجه به اینکه کی چی هست و چه ارتباطی با من داره یا چه نفعی از من میبره، چه نفعی نمیبره، دشمن منه، دوست منه، محبت رو بدون چشم داشت، محبت رو بدون بررسی ظرفیت ها، محبت رو در حد بیکران و در حد بینهایت همه روزه عرضه کنم. دنیا بینی من، جهان بینی من در سال جاری به جایی رسیده که دیگه صرفاً ارزیابی صورت نمیگیره. در سطح بسیار بسیار بالا مشابه باران، مشابه خورشید، مشابه موجودات بزرگی که در کره زمین وجود دارن و دارن مهرورزی رو بی انتها بدون بررسی هیچ چیزی، بدون چشم داشتی عرضه میکنن. هرچی انسان بتونه رو خودش بیشتر کار بکنه، خودش رو بیشتر دوست داشته باشه، انسانهای دیگر رو بیشتر دوست داره. هرچی انسان خودش رو خودش بیشتر کار بکنه و در مسیر رشد شخصیتی باشه، ارزش بیشتری نسبت به خودش قائل باشه و ارزش آفرینی بیشتری بتونه بکنه، برای انسان‌ها ارزش بالاتری قائله. در نتیجه بیشتر احترام میذاره. برای همین میگن که درخت هرچی پربارتر افتاده تر، احترام بیشتری میذاره، ارزش بیشتری قائله، محبت بیشتری میکنه، مهربانی بیشتری میکنه. خیلی قشنگه که ما در یک مسیر خیلی درست باشیم، دائما به خودمون محبت و توجه بکنیم. من چه چیزی رو دوست دارم، چه نیازی رو دارم، قوانین قبلی رو مرور بکنیم، چه خواسته هایی دارم و حالا همین ها رو در فرد مقابل ببینم، همین ها رو در وسیله‌ای که به دست آوردم ببینم. چقدر مهمه که من بدونم این چیزی که به دست آوردم نیازمند توجه و محبته. هر چیزی که تو این دنیا به دست میاریم اگر توجه و محبت درست بهش داشته باشیم، برای ما عمر طولانی میکنن و به ما بیشتر خدمت میکنن. به تمام جانداران و پرندگان و جهندگان و خورندگان و همه. این
توجه، این محبت، این مهربانی هر روز در این کره زمین در حال چرخش و جریانه. میگه بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدش و از دور خدایا میکرد. هر روز پروردگار مهربان برای ما محبته، برای ما لطفه، برای ما مهربانیه و نشان دهنده عشقش به تمام مخلوقاتشه. وقتی خودمون رو دقت میکنیم، وقتی دیگران رو دقت میکنیم، استعدادشون رو، وقتی یک فردی رو میبینیم تو زندگی چقدر موفق شده، چه خدمتی، چه کالایی رو میتونه تو چه سطحی عرضه بکنه و منجر به افزایش کیفیت زندگی دیگران شده، محبت و دوست داشتن خودش رو داره نثار میکنه. وقتی یک فردی عمرش رو میذاره سر تولید یک وسیله‌ای که ارتباط انسان‌ها رو با همدیگه راحت‌تر بکنه، با کیفیت بالاتر، داره محبت و مهربانی و دوست داشتن خودش رو داره عرضه میکنه. تمام چیزهایی که تو این عالم دارید نگاه میکنید بر حسب دوست داشتن محبت یک فردیه که در یک روزی به تبع علاقه‌ای که داشته، خدمتی که بکنه، کالایی که ایجاد بکنه، این کار رو انجام بده. برای همینه که میگن شما در کاری موفق میشی که علاقه داشته باشی، دوستش داشته باشی. میگه هرچی استعداد یابی رفتی، باز به خودت توجه کن، ببین چه کاری رو دوست داری. کاری که دوست داشته باشی بهش توجه میکنی، بهش محبت میکنی. وسیله‌ای رو بخر که دوستش داری، چون محبت میکنی، توجه میکنی. با کسی ازدواج بکن که دوستش داری، بهش توجه میکنی، محبت میکنی. اون فرد بهترین خودته، نباید بهترین رو تو طبیعت پیدا کنی، باید بهترین چیز رو متناسب با خودت پیدا کنی. در خصوص همه چیز جاری و ساریه. پس ما به چیزی میتونیم توجه بکنیم، به چیزی میتونیم مهر بورزیم، چیزی رو میتونیم دوست داشته باشیم که خودمون هم اون رو توجه کردیم، دوستش داریم، تو خودمون هم اون چیز رو دیدیم. بنابراین سطح علایق ما، سطح شناخت ما، سطح جهانبینی ما تعیین کننده علایق ما هم هست. برای همینه که یک نوجوان در برهه‌ای که دانشش کم هستش باید بتونه این تضاد و این تناقض رو برطرف بکنه که علایق خودش رو پیدا کنه، متوجه بشه که به چی علاقه داره. با اینکه دنیاش محدود، جهانبینیش کوچکه به تبع سنش، اقتضای سنشه، ولی باید بتونه یک دید وسیعی داشته باشه، تجربه دیگران رو استفاده بکنه و اون چی که واقعا به وجدش میاره پیدا کنه. اثر نهایی، محصول نهایی، نتیجه نهایی مهر و محبت و عطوفت و مهربانی در والاترین کلمه‌ای که در این دنیا وجود داره، در بالاترین سطح آگاهی که در این دنیا وجود داره، به نظر بنده نمود پیدا میکنه. اون چیه؟ آفرین، عشقه. سطح بالای دوست داشتن و مهرورزی میشه عشق. و عاشق شدن یکی از زیباترین مراحل زندگیه، یکی از قشنگترین دانایی هایی هستش که یک انسان میتونه به دست بیاره، آگاهی هستش که یک انسان به دست میاره. بنده در دوران نوجوانی این رو تجربه کردم و چقدر خوشحالم از این بابت که عشق به کار، عشق به خانواده، عشق به وسایلم، عشق به زندگیم، عشق به خودم، عشق به عزیزانی که باشون در ارتباطم، عشق به تمام مردم کره زمین که تو این تایم چی شد؟ افتخار داریم با هم دیگه داریم زندگی میکنیم. این خیلی خوشحال کننده است. اگر به عشق برسیم در کارمون، در زندگیمون، در روابطمون، در فرزندمون، در هر چیزی، ما به بهترین اون چیز رسیدیم. کسی که عاشق میشه محبت رو تو اون سطح بی انتها بدون در نظر گرفتن چیزهای دیگه انجام میده. کسی که عاشق میشه خسته نمیشه، چون دیگه میخواد کجا بره از اینجا بهتر، چه کاری رو میخواد انجام بده بهتر از این، چه کسی رو میخواد پیدا بکنه بهتر از این، چه رفیقی رو میتونه پیدا بکنه، چه وسیله‌ای رو، چه لپتاپی رو، چه موبایلی رو، چه کتابی رو، چه گلی رو. من عاشق این گلم دیگه، این برای من خاصه. این عشقی که بین من و این گل به وجود اومده بر حسب تایمیه که با همدیگه گذاشتیم، عمریه که با همدیگه خرج کردیم،
ارزش این رابطه من و این گل نه به خاطر لزوما گل بودنش، به خاطر عشق زیبایی که بین ما به وجود اومده و ما داریم با همدیگه زندگیمون رو گذران میکنیم. بنابراین بسیار بسیار ارزشمنده و من حاضر نیستم این رو با گل دیگری جابجاش کنم، عوضش بکنم. ممکنه دقیقاً در یک گلخانه گلی دقیقاً مشابه همین باشه، پربارتر، بزرگتر، قشنگتر، زیباتر، ولی عشق من این گله. این گل برای من عشقه. ممکنه گل رز 1000 تا باشه ولی یکیش عشق منه. ممکنه کار حسابداری 1000 تا باشه ولی این شرکت کار حسابداریش عشق منه. این فرد عشق منه، این دوست عشق منه، این ماشین عشق منه. ممکنه مشابه ماشین من 1000 تا دیگه هم تولید کرده باشن که کردن، ولی این ماشین برای من عشقه. این عینک برای من عشق و ارزش داره. بنابراین وقتی ما عاشق میشیم رسما به نظر من از این دنیا کنده میشیم. وقتی عاشق میشیم مثل نظریه نسبیت مکان و زمان برای ما دیگه معنی نداره. وقتی ما عاشق یک شخص، عاشق یک کار، عاشق خودمون، عاشق خانواده‌مون، عاشق داشته‌هامون میشیم، چنان لذتی رو تجربه میکنیم، چنان چیزی رو به دست میاریم که قابل خریدن نیست. کما اینکه در حال حاضر همین عرایض بنده برای خیلیا ملموس نیست. اگر تا به امروز عاشق نشدید برای عاشق شدن تلاش کنید. برای اینکه معنای عشق و سرمستی عشق رو بچشید تلاش کنید. عاشق شدن پیش نیاز میخواد، خلوص میخواد. عاشق شدن با گذشت میخواد، باید گذشت بکنی، باید فداکاری بکنی، بایستی از خودگذشتگی بکنی، بایستی هدف رو، خوشحالی رو در معشوق ببینی نه در خودت. زمانی که خورشید داره میتابه، بارون داره میباره، اینا توجه نمیکنن، به خودشون آسیب میزنن یا برای خودشون خوبه یا نه. اینا فقط اون کاری که باید و شاید و در ذاتشونه که بر حسب استعداد و توانایی و نحوه خلقتشون بهترین خودشون هست رو ارائه میدن. این میشه عشق. خورشید با عشق کارش رو انجام میده. باران و ابرها با عشق میبارن. پرندگان و جهندگان و خورندگان با عشق هر روز زندگی میکنن. انسانها با عشق زندگی میکنن. اینه که یک فردی رو میبینیم از نظر مالی شاید سطوح پایینتری داشته باشه، از نظر اجتماعی سطوح پایینتری داشته باشه، از نظر دانش آگاهی سطوح پایینتری داشته باشه، ولی زندگی عاشقانه داره، خوشبخته، لذت میبره. و میبینی اون فردی که در سطوح تحصیلی تا انتها موفقیت رو طی کرده، اون فردی که در جایگاه اجتماعی، وجهه اجتماعیش، در مسائل مالیش، هر آنچه که دنیوی بوده و قابل تحصیل بوده مخصوصاً به دست آورده، اما داره قبطه میخوره. میگه این چیکار داره میکنه؟ این چه شکلی داره لذت میبره؟ میگه زندگی شستن یک بشقاب است. ای جانم ظرف کثیف کردی. این یعنی چی؟ یعنی اینکه یاد گرفته که لحظه لحظه زندگیش رو عشق بکنه، لذت ببره. و این یه هنره. این یه هنره که ما قدر داشته هامون رو بدونیم، قدر خودمون رو بدونیم، قدر خانواده رو بدونیم، قدر دوستامون رو بدونیم، همکارامون، همکلاسیامون، قدر استادمون رو بدونیم. این یه هنر زیبای زندگیه. و این عشق بین شاگرد و استاد یه تجربه زیبای زندگیه. عشق بین دو تا دوست، از دوران کودکی همراه هم بودیم، دوست همدیگه بودیم، یار و یاور همدیگه بودیم، الان 80 سالمون شده و ما تونستیم این رابطه دوستانه رو عاشقانه حفظ بکنیم. این یه هنره. این که طرف 70 سال زندگی میکنه با عشق و با همسرش میره کافی میخوره و هنوز دست هم دیگه رو میگیرن، راه میرن، کیف میکنن، لذت میبرن، این یه هنره. این که یک فردی فوت میکنه، همسرش بعد از 2 روز 3 روز باز هم فوت میکنه یا دیگه نمیتونه زندگی بکنه، عشقی که بین اونها بوده چنان چیز با ارزشی بوده که دیگه قابل دست یافتنی نیست. وقتی اون رو از دست میدن هیچ چیزی نمیتونه جایگزین اون باشه. چرا؟ چون ارزشمنده. نمیتونی ببینیش، نمیتونی هم بخریش، ولی میتونی به دستش بیاری و امیدوارم به دستش بیاری. در انتهای تمام سطوح عاشقی والاترین مقام عشق به کی میگن؟
آفرین. عشق به خدا. بچه سالمید؟ عشق به خداست. وقتی آدم عاشق مخلوقش میشه تمام. اون عشق الهیه که چنان اطمینان خاطری رو ایجاد میکنه که دیگه حالا هرچی دارم پس از اون دارم. پس الان اگه ندارم حکمت و هر چیزی که هست. اگر تا امروز بعد این رو میداشتم این رو ندارم، حکمت و چنان چیزی هست. وقتی با عشق الهی یک عمر زندگی بکنی، هر آنچه که داری رو و توی یه برهه دیگه نداری، حتی خودت هم قراره یک روزی خودت رو نداشته باشی، باز هم ناراحت نمیشی. چون چنان چیزی داری که در بارگاه ملکوتی خود نداری. بنابراین این میشه انتهاش. حالا ما شروع میکنیم این رو تجربه کردن. در دوران نوجوانی شاید اکثر ما بیایم این رو تجربه بکنیم با یک فردی با جنس مخالفمون. اولین عشق. بعد میایم این رو بزرگتر میشیم، داناتر میشیم، پخته‌تر میشیم، آگاهتر میشیم با رشته تحصیلیمون. تو علم غوطه‌ور میشیم و عاشق میشیم. تو روابط زیبای دوستانمون با همکلاسیمون از دوران بچگی دوست موندیم، عشق بسیار ارزشمندی. تو وسایلمون، تو خانوادهمون. و این رو به شما بگم، انسان خیلی چیزها رو در حال حاضر داره، به تبع اینکه عاشق نشده قدر اونا رو نمیدونه. به تبعی که عاشق نشده ارزش اونا رو نمیدونه. دنبال به دست آوردن یه سری چیزا هست فارغ از این که خودش داره. دنبال اینه که یه سری چیزا رو به دست بیاره فارغ از این که خودش اینا رو داره. چرا؟ چون عاشق نشده. کسی تا حالا عاشق شده؟ دکتر، من یه تعریفی از عشق دارم، نمیدونم درسته یا نه، ولی فکر میکنم، یعنی چیزی که الان عقیدمه اینه، من فکر میکنم هر آدمی یک بار عاشق میشه و این هم شاید تو سنین مثلا 35-40 سالگی متوجه بشه، چون که عشق رو یه حالاتی تصور میکنم که بالاترین میزان رسیدن به اونه. ممکنه من توی 20 سالگی تجربه داشته باشم و فکر بکنم عاشق شدم، میام تو 24 سالگی تجربه جدیدی حالا به وجود میاد برام که میبینم نه، اصلا اون قبلی سوء تفاهم بود و نهایتش دوست داشتن ساده بود. این عشقه. و حتی میام بالاتر میبینم نه، اصلا این جفتشون هم نبود و اصلا اینه. به نظرم که هر فردی یه بار عاشق میشه، اما اینکه چه سنی براش اتفاق بیفته و تو چه شرایطی براش اتفاق بیفته متفاوته. بعداً میتونه جنبندی بکنه که بالاترین حالا اون روحیاتی که تجربه کرده تو کدوم شرایطش بوده و اون رو میتونه بگه عشقه. به نظرم فکر میکنم هر آدم 20 ساله میتونه اینو بگه که من عشقو تجربه کردم. بالاخره حالا یه سری شرایطی رو تجربه کرده تو زندگیش، ولی اینکه صرفاً عشق بوده یا یه دوست داشتن بوده یا یه اشتباه بوده یا هر چیزی رو به نظرم تو گذر زندگیش متوجه میشه. دقیقا میگه بی خواب و خور کردیم مرا، بی پا و سر کردیم مرا، سرمست و خندان اندرا ای یوسف کنعان من. عاشق شدن خودش یه مرحله است که بهش میرسیم، اما عاشق موندن خیلی سخته. علت اینکه علیرضا میگه عشق رو ما یک بار تجربه میکنیم، من میتونم بگم که هر مرحله عشق رو یک بار تجربه میکنیم. اگر تو مسیر رشد باشیم دائم با عشقای والاتر و بالاتری آشنا میشیم، ولی تو هر مرحله اگر بخوایم بمونیم کار بسیار سختیه. زمانی که عاشق میشیم ما بیخواب و بیخور میشیم، یعنی نه میخوایم بخوابیم نه میخوایم چیزی بخوریم. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه زیباترین احساس دنیا رو به دست آوردیم. برای چی بگیرم بخوابم؟ من بگیرم بخوابم که این احساس رو از دست بدم؟ من غذا بخورم به خاطر اینکه این احساس رو بخوام خرابش بکنم، لذت غذا رو موقتی بخوام بچشم که اون احساس زیبا کمرنگ بشه؟ بی پا و سر کردیم مرا. من دیگه اصلا خودم مهم نیستم. شما وقتی عاشق میشی سطح فکریت، نگاه جهان بینیت به شدت میاد بالا. اصلا دیگه برات مهم نیست مادیات.
این که دیگه این از تو اینو برمی داره میبره، اون یکی میاره، پول بهت میدن، پول نمیدن، گرون میگیرن، ارزون میگیرن، اصلا هیچ چیزی در سطح اهمیتت نیست. چون عاشق شدی. فقط چی برات مهمه؟ فقط معشوق برات مهمه. فقط دوست داری بری بشینی پیش معشوقت، با همدیگه عشق بازی کنید، گل بگید، گل بشنوید، لذت ببرید، کیف کنید، لحظه لحظه این عشق رو هی دائما پختش بکنید، بزرگش کنید، بیاید بسازیدش. به یک مرتبه میگن که آقا این هم کور شده هم کر. چیزی میگن عاشق شده هم کور شده هم کر. اصلا دیگه نصیحت کسی رو گوش نمیدی، چون میگی بابا من اینجام تو اینجایی، به فکر کار باش، درس بخون، کنکور بده، فلان کن. یعنی چی؟ من عاشق شدم. مگه کنکور دادن موفقیت شغلی و مالی مگه میتونی همچین احساسی در من به وجود بیاره؟ حالا چی میشه وقتی عاشق میشی؟ چون سطحت میاد بالا، ناخودآگاه از این مردمی که رو کره زمینن کنده میشی. حالا دنبال مردمی هستی که مثل خودت عاشق باشن. برای همین ناخودآگاه گرایش پیدا میکنی به چی؟ به شعر خوندن. چون شاعرها عاشق شدن، چون اونا میان حرفایی رو بهت میزنن که تو با پوست و استخون تجربهش میکنی. بعد متوجه میشی که مثلا فلان شاعر عاشق شده و عاشق مانده. برای همینه که کسی که عاشق میشه دنبال مادیات نمیره، دنبال لوکسگرایی نمیره. چون اصلا در پی مادیات بودن و لوکسگرایی بودن و زندگی مادی چرخیدن مغایر با عاشقیه. عاشقی معشوقه، عاشقی اینا نیست. حالا در دوران نوجوانی ممکنه به احتمال زیاد ما اولین عشقی که تجربه میکنیم عشق با جنس مخالفه. پسرها با دخترها آشنا میشن، عاشق میشن، دخترها با پسرها چشمم روشن، عاشقی رو تجربه میکنن. این یکی از وجوه عشقه، این تمام عشق نیست. خود این وجه عشق به فرمایش خود علیرضا در سطوح مختلف خودش رو نشون میده. شما هرچی در وجودت کمتر، یعنی هرچی در وجودت نقص داشته باشی، عاشق شدنت از یه طرفی ساده تره. چرا؟ چون وقتی که چیزهایی رو پیدا میکنی که تو نداری، عاشق میشی. هرچی پخته تر و داناتر و آگاه تر بشی، عاشق شدنت هم سختره. چون داری تو سطوح بالاتری از عشق میچرخی. وقتی رو خودت کار نکردی، هر فردی رو که پیدا بکنی نقاط متفاوت خودت رو اون تو میبینی و جذبش میشی. ولی هرچی پخته تر و داناتر بشی، تو هرچی داخلت پرتر بشی، کمتر چیزهایی رو پیدا میکنی که برات جذاب باشه و اون معنای عشق رو در وجودت زنده بکنه که تو اینقدر خاطرخواش بشی که بخوای به دستش بیاری. حالا برای همین میگم بالاترین عشق الهیه. چون وقتی بهش میرسی، هیچ وسیله‌ای، هیچ انسانی در جنس مخالف یا جنس موافق، هیچ کسی، حتی میگه پدر و مادر که دیگه والاترین مقام رو دارن، باز هم عشقشون به اونجا نمیرسه. یعنی عشق الهیه رو که به دست میاری اصلا تموم شد دیگه، هیچ چیزی با این مقایسه نمیشه. اما عشق پدر و مادر به فرزندشون یک وجهه بسیار بسیار بالایی از عشق. عشق فرزند به پدر مادرش همینطور. عشق زیبای بین دو فرد، دو تا رفیق، عشق به کار، عشق به یک وسیله، عشق به یک اثر هنری، همه اینها نمودهای مختلفی از عشقه. علت این که من حدس میزنم این همه مواد مخدر و محرک، درست گفتم، به وجود اومده به خاطر همینه. چون اینها یک بار عشق رو تجربه کردن، حالا نتونستن عاشق بودن رو عاشق ماندن بکنن، عشق رو نتونست حفظش بکنه، اومده پایین، حالا دیگه نمیتونه بره بالا. حالا میاد از طریق این مواد شبیه سازی مصنوعی اون رو ایجاد میکنه. علت این که اینا به وجود اومدن همینه. اون مستی که ناشی از عشق، خوشحالی و خوشنودی، نه میخوابی، نه غذا میخوری، نه به خودت توجه میکنی، نه چیزی برات مهمه، ولی سر حال و اصلا به اصطلاح شنگول و خوشحال و
میگه کپکش خروس میخونه. همه اینا به وجود میاد دیگه. خب نمیتونه دووم بیاره که. این یه مدت میگذره، پدرش سر در میاره، میگه ماشینت کو؟ خونت کو؟ ای بابا ما داشتیم اون بالا زندگیمون رو میکردیم، حالا میارتش پایین. میگه نه بیا پایین، اینا اولشه، اینا فروکش میکنه، نمیتونی اینو حفظش کنی، بیا پایین. الان حالا بذار اینو بهتون بگم، همتون نوجوانید مهمه. الان تو یه سری چیزا رو نداری، نه بعد مادیات ها، شخصیتی و ذهنی و درونی. تو یه سری چیزا رو نداری، اینا رو دختر من داره، برات جذابه، 4 روز دیگه اینا رو به دست میاری، دیگه اون علاقه و اون عشق فروکش میکنه. اون عشق آتشین لحظه اول دیگه کم میشه. و این رو به شما بگم، هنر زندگی کردن با همسرتون که عاشق بمانید، عشق دائم عوض میشه. اون عشقی که تو لحظه اول دوستی بوده خیلی متفاوت از اون عشقی که 7 سال رابطه رو باش سپری کردی. الان عشق جدیدی متولد شده، اون عشق دیگه اصلا کلا از بین رفته، اونا همش تموم میشه، اصلا دیگه حوصله حرف زدن نداری که. ولی عشق جدید به وجود میاد. بنابراین تو پیشرفت میکنی، اونم باید پیشرفت کنه. تو میخوای دیدگاه جدید پیدا کنی، اونم دیدگاه جدید پیدا. این هی دائم با هم دیگه عوض میشه و این قشنگیش به همینه. ولی اون عشقی که تجربه میکنیم تو هر سطحی فقط یه باره علیرضا، ولی سطوح عاشقی و چیزهای مختلف کاملا با هم دیگه فرق داره. من در وسیله ها این رو به کرات تجربه کردم. عشقی که به ماشین اولم داشتم، به ماشین دوم داشتم، ماشین سوم داشتم، ماشین پنجم داشتم، کاملا متفاوته. عشقی که به کارام داشتم، به شرکتام داشتم، به همکارام داشتم، به دوستام داشتم، تمام متفاوته. جنس‌های همشون با هم دیگه فرق میکنه. حتی عشقی که به همسرم دارم، عشقی که به خانواده‌ام دارم، به خواهرم، به پدرم، به مادرم، اینا همه جنساش فرق میکنه. عشقی که من به دانشجویانم داشتم الان جنسش خیلی فرق میکنه. الان یه سریاشون اصلا انگار باهاشون یکی شدم من، با اینکه ما دوستای مجازی بودیم با هم دیگه. یعنی خیلی از این عزیزان دلم رو حتی سمینار که گذاشتیم دعوتشون کردم متأسفانه نتونستن تشریف بیارن. یعنی ما هنوز همدیگه رو ندیدیم ولی من عاشق اینام، عاشق اینام. و عشق اصلا خیلی پخته تر و خوشگلتر و بامزه تر شده. بنابراین دائم این تغییر میکنه و عاشق موندن یه هنره. و متاسفانه ما در سطح به اصطلاح پایین زندگی وقتی وارد جامعه میشیم دائم کارهایی رو میبینیم که ما رو از عاشق بودن به دور میکنه. میبینیم همه میخوان سر هم دیگر رو کلاه بذارن، همه نفع شخصی دارن ایجاد میکنن، بیرحمی وجود داره، فداکاری وجود نداره و این انگار این عشق و این مدیله فاضله فقط تو مجموعه آموزشی روزه و تو خانواده‌مونه و تو فلان دوستمونه و سلام نامه تمام. دیگه میری اونجا دیگه حواستو جمع کن، عشق عاشقی رو بریز دور، بیا تو فکر سطح خودشون تا بتونی حواستو جمع کنی. و این چقدر بده. و شما فرض بکنید مدینه فاضله‌ای به وجود بیاد که کره زمین همه عاشقانه دارن زندگی میکنن، هر کسی تو هر کاری تو هر خدمتی صرفا به خاطر عشق داره اون کار رو انجام میده. درنش خسته نمیشه که، درنش کلا پنجشنبه جمعه تعطیل باشه یا شنبه یک شنبه بحثش برچیده میشه. کلا همه عاشق اون کاری هن که دارن انجام میدن. تعطیلی یعنی چی؟ دیگه کسی دیگه نیاز نداره که بخواد مثلا مرخصی بگیره. یعنی چی این کلمه؟ یعنی مرخص بشه از اون کار مگر واجب باشه. دیگه کسی نیاز نیست حق کسی رو بخواد اجحاف کنه، فقط مهر و محبت و عطوفت و مهربانی بی نهایت عرضه میکنه. پس من میرم عینک فروش به میزانی که نیاز دارم، خودنویس، گل، کتاب با بهترین کیفیت میبینم. دیگه جنس تقلبی وجود نداره که هر کی هر جنسی تولید میکنه اصله، حالا اصل خودشه. دیگه نیاز نیست من بیام برنده یک کسی دیگری رو وردارم با کیفیت پایین. های کپیه ها، اینم شده یه افتخار. جنس خودم رو تولید میکنم، اسم خودم رو میزنم، برند خودم رو میزنم و افتخار میکنم بهش. حالا کی عاشق شده؟ نترسید، من دکترم، محرمم. من سطور مختلف رو تو تجربه کردم، ولی امور شما واقعا موندن داخلش
سخت. خیلی هنر میخواد و خیلی نگاه عمیق میخواد و حتی رشد دادنش بود. آفرین. اینکه شما گفتید در اون لول بندیه به شما فکر می‌کردم دقیقاً همینطوره. تجربه‌ای که خودم داشتم شغل مختلفی که با شما به حتی نمی‌دونم وسیله به کار به درس موارد مختلف واقعا همینطور به لول بندیه و این رشد دادن خودش به نظرم خیلی هنر می‌خواد که آدم حالا آگاه باشه که حالا به این لول رسید بتونه یه گام دیگه بزنه بره بالاتر. دقیقاً. صرف موندنش سخته و بالاتر رفتنش سخته. آفرین. چون اگر بخوایم مثلا این دوتا رو نادیده بگیریم، بگیم که خب آقای یک بخش دیگه نیاز رو داره برطرف میکنه، خانم یک توقع دیگه ای داره. این خودتون هم گفتین اهمیت دادن به نیازهای اون گل هم خب خیلی مهمه دیگه و وقتی نتونیم به اندازه نیازش بهش توجه بکنیم اون از دست میره. بله. دقیقاً. حالا یه چیز جالب براتون تعریف بکنم. من یکی از علتهایی که دنبال درآمد غیر فعال بودم، اصلا خریدن سهام یکی از علتهای اصلی که در من ایجاد کرده بود. دو تا علت خیلی انگیزه خیلی مهم داشتم. یکی چی بود؟ یکی از شرایط سخت مالی و کاری که داشتم بیام بیرون. چون سر کار و تجربه که داشتم فوق‌العاده اذیت می‌شدم. دوست داشتم از اون بیام بیرون. دوم این بود که از سطح فکری که در سطح جامعه جاری و ساریه بیام بیرون. یه درآمد غیر فعال داشته باشم، کسی در سطح اهمیتم نباشه، خودم برم با عشق خودم زندگی بکنم. حالا عشقم همسر، خانواده‌مه، ماشینمه، کار هنریمه، کتابمه، ورزشمه، هر چی که هست. و صبح تا شب داشتم همین کارو میکردم و من واقعا عاشقانه زندگی میکردم. خب بعد از یه برهه‌ای گفتم بابا این زندگی خیلی خوبی که من برای خودم تونستم بسازم و چرا دیگران نمیسازن آخه؟ بابا خط حرص و طمعتو معلوم کن، درآمد غیر فعال درست کن، بیا عاشقانه زندگی کن. اومدم چیکار کردم؟ گفتم بذار مسیری که اومدم رو بذار به دیگران آگاه کنم. حالا الان به یه درجه رسیدم که احساس میکنم خودخواهی من اگر برم اون کارو بکنم و الان دارم یه بالانس ایجاد میکنم. وگرنه من میتونم بگم آقا خیلی خوب، من تارگت 10,000 نفر آگاهی رو رسوندم، رسالتم وظیفم انجام دادم، برم دوباره زندگی شخصیمو برسم، درآمد سود سهاممو میگیرم، عاشقانه زندگی میکنم، همسرم، خانواده‌ام، ورزشم، رفیقام و سلام نامه تمام. این میشه خودخواهی. این میشه عشق کوچک الان در مقابل عشقی که من اینجا به دست آوردم. این عشقی که ناشی از اینه که ما نتیجه تمام کارهامون، تمام تلاشهامون رو تو بچه‌ها داریم می‌بینیم، کسانی که افتخار داریم خدمتشون هستیم. اینو با چی می‌خوای بسنجی؟ من صبح تا شب مثلا برم ورزش بکنم، در صورتی که صبح تا شب میتونستم تو زندگی یه فرد تاثیر مثبت بذارم. تک تک شما دارید تو زندگی افراد تاثیر مثبت میذارید، باعث تغییر زندگیشون میشید، تغییر نگاهشون میشید، باعث موفقیتشون میشید، باعث میشید که دریچه جدیدی باز بشه. خب این خیلی عشق ارزشمنده، این خیلی لذتش بالاست. من نمیتونم بیام الان دیگه از این بگذرم. حالا اومدم زندگی خودم هم بالانس کردم، اینم بالانس کردم، ولی عمره زندگیم شده اصلا این. الان حالا امروز من میخوام برم مثل قدیما پیتزامون رو بخوریم، بالانس رو ایجاد میکنم، سویل چاره ای نیست. ولی با خط حرص و طمع من یه اسلایس میخورم. 2 تا پیتزا رو میکنم یه دونه. بنابراین عشق یک چیز بسیار ارزشمندیه که با توأم با محبت، عطوفت، مهربانی، گذشت، فداکاری و جمله زیبای چیه؟ دوستت دارمه. ما بیایم به همدیگه بگیم دوستت دارم، به خودمون بگیم دوستت دارم، ببخشید که این کارا رو با خودت کردم، ببخشید که این گونه رفتار کردم، از این به بعد رفتارهای بهتری با خودم خواهم داشت، از این به بعد قدر خودم رو بیشتر خواهم دونست، رابطمون رو با همه انسان‌ها، با تمام وسیله‌ها، با هر آنچه که داریم بهتر بکنیم، مخصوصاً با خالق هستی. همیشه بهترین ها نصیبتون بشه. همیشه زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید. همیشه عاشق باشید و عاشقانه زندگی بکنید. عاشقانه مهر بورزید، عاشقانه یاد بگیرید، عاشقانه سر کار برید، کار کنید، راه برید
غذا بخورید، زندگی کنید، کیف کنید. با همه مردم شهر زیر باران برید، با همه مردم شهر خاطره بگیم، شعر بگیم. عزیز دلمید، پروردگار مهربان یار و یاورتون باشه. در پناه حق بریم تا هفته بعدی با ویدئوی بعدی. عزیزم